خدای شکرت واسه صبحایی که بلند میشیم و میبینیم کلی برف نشسته، واسه تعطیلی‌های پشت سر هم، واسه نقاشی روی بخار شیشه، واسه وقتایی که با یه فرمون پارک دوب میکنیم، واسه وقتی که نوزاد انگشتمون رو صفر میگیره، واسه پرتاب مستقیم آشغال توی سطح، واسه صدای پای اسب، واسه بوی چسب، صدای قرص جوشان، واسه سکوت کبیر، صدای یاکری، واسه صدای نماز خوندن مامان، واسه تیغ تیغی صورت بابا، واسه بوی یاس، بوی سبزی خرد شده، بوی نارگیل، بوی آتیش توی جنگل، واسه انار دون شده با گلپر، واسه نشستن دور کرسی، واسه فوت کردن قاصدک، واسه ترکیب ماست و دلال، آب نمک و بلال، واسه روزی حلال، واسه خلوت بودن مسیر پرترافیک، واسه بستنی زمستونی، واسه آش رشته توی سرما، واسه ملافه سفید خوشبو، واسه صدای برف‌کنه ماشین توی بارون، واسه شیشه آوردن پشت سر هم، واسه بالا رفتن از نردبون بزرگ تو مارو پله، واسه پیدا کردن مغز تخمه بین تخمه‌ها، واسه سیب زمینی توی آتیش، واسه همه چیزایی که بهمون دادی و ما نمی‌بینیم. خدای بابت همه این حسای قشنگ شکرت.